برای سرویس کردن فیلتر هوای هوندا کلیک. یه سری پیچ بالا داره، یه سری پیچ هم پایین داره. اینا رو باز میکنیم که محفظه فیلتر باز بشه. خب برای باز کردنش پشتی چارسو نیاز داریم که اون رو برمی‌داریم. خب از این قسمت ما این رو در آوردیم کامل و سعی کردیم که بادیش رو از خود فیلتر جدا بکنیم تا بتونیم خود فیلتر رو تمیز بکنیم. یه مقدار اینجا فشار آوردیم تا ببینیم که از کدوم قسمت جدا میشه. خب یه لبه داره، اون لبه ها رو باید بگیری و بکشی، به این صورت باز میشه. طبیعتا شما فیلتر هوا رو باید سر هر 7000 تا 10000 تا تعویض بکنیم، ولی من چون 5000 تا راه رفته بود موتورم یه خورده توی محفظه و روی فیلتر حالا کثیفه، نونو سعی می‌کنم که حالا یه بادی بگیرم تمیزی بکنم. خود انگشت کشیدم شاید بلکه تمیز شدم نشد و خب اینجا رو یه خورده باید تمیزکاری بکنیم. یه خورده روغنی شده متأسفانه، حالا بخارات روغن اومده توی فیلتر هوا، اینجا رو باید تمیز بکنیم. نه من حالا باز ببینم باید باد بگیرم، حالا یه مقداری روغنی روش هم برطرف بشه اوکی شه و سرویسش کنم دوباره ببندمش. حالا شما اگه تونستید میگم سر 10000 تا شد فیلتر هواتون رو عوض کنید. یه خورده باد گرفتیم تمیزش کردیم، حالا بخوایم ببندیش به همون صورتی که بازش کردیم. قبل از اینکه من فقط سرویس بکنم فیلتر هواشو، از حالت عادیش تست صدا گرفتم اونو میذارم تو انتها هم بعد از اینکه سرویس کردم صدای اصلیش هم میذارم ببینید تفاوت کرده یا نه. تست صدا رو بعدش بگیریم ببینیم چقدر صدایی تغییر کرده نکرده. شما